جواب آمدن کی آنکه نظر او بر اسباب و مرض و زخم تیغ نیاید بر کار تو عزرائیل هم نیاید کی تو هم سببی اگرچه مخفیتری از آن سببها و بود کی بر آن رنجور مخفی نباشد کی و هو اقرب الیه منکم ولکن لا تبصرون. گفت یزدان آن که باشد اصلدان پس تو را کی بیند او اندر میان گرچه خیش را عامه پنهان کرده ای پیش روشن دیدگان هم پرده ای وان که ایشان را شک باشد عجل چون نظرشان مس باشد در دول تخل نبود پیش ایشان مرگ تن چون روند از چاه و زندان در چمن وارهیدن از جهان پیچ پیچ کس نگرید بر فؤاد هیچ هیچ برج زندان را شکست ارکانی هیچ از او رنجت دل زندانی کی دریغ این سنگ مرمر را شکست تا روان و جان ما از حبس رست آن رخام خوب آن سنگ شریف برج زندان را بهی بود و علیف چون شکستش تا که زندانی برست دست او در جرم این باید شکست هیچ زندانی نگوید این فشار جز کسی که از حبس آورندش به دار تلخ کی باشد کسی را کش برند از میان زهر ماران سوی قند جان مجرد گشته از قوقای تن می پرد با پر دل بی پای تن همچو زندانی چه کندر شبان خسبت و بیند به خواب و گلستان گوید یزدان مرا در تن مبر تا در این گلشن کنم من کر و فر گویدش یزدان دعا شد مستجاب فا مرو والله اعلم به ثواب این چون این خوابی ببین چون خوش بود مرگ نادیده به جنت در رود هویش او حسرت خورد بر انتباه بر تن با سلسله در قعر چاه ممنی آخر درا در صف رزم که تو را بر آسمان بوده است بزم بر امید راه بالا کن قیام همچو شمعی پیش محراب ای غلام اشک می بار و همی سوز از طلب همچو شمع سربریده جمله شب لب فرو بند از طعام و از شراب سوی خان آسمانی کن شتاب دم به دم بر آسمان می دار امید در هوای آسمان رخصان چوبید دم به دم از آسمان می آیدت آب و آتش رزق می افزایدت گر تو را آنجا برد نود عجب منگرن در عیز و بنگر در طلب کین طلب در تو گروگان خداست زان که هر طالب به مطلوبی سزاست جهد کن تا این طلب افزون شود تا دل از زین چاه تن بیرون شود خلق گوید مرد مسکین آن فلان تو بگویی زنده ام ای غافلان گر تن من همچو تنها خفته است هشت جنت در دلم بشکفته است جان چو خفته در گل و نسرین بود چه غم از ارتن در آن سرگین بود جان خفته چه خبر دارد ز تن کو به گلشن خفت یا در گولخن میزند جان در جهان آبگون نعره یا لیت قومی یعلمون
گر نخواهد زیست جان بی این بدن، پس فلک ایوان کی خواهد بودن؟ گر نخواهد بی بدن جان تو زیست، فی السماء و رزقکم روزی یکیست.